با سلام و درود. در روزهای اخیر فردی به نام آریا سیروس که خودش رو از علاقمندان و ارادتمندان به رضا تابنده معرفی میکنه، البته این افراد به دلیل بدعت گذاری هایی که در جامعه فقری کردن، بسیاری اونها رو به عنوان اعضای فرقه مولازاده پرستان میشناسن و البته اونها در معرفی خودشون از واژه یقه چرکی استفاده کردن و در واقع با یک مرامنامه‌ای که منتشر کردن به صراحت اعلام کردن که هر کسی رو که به هر شکلی رضا تابنده و رحمت الله تابنده که دو درویش عادی هستن رو به عنوان اون مقام و جایگاهی که این افراد تلاش میکنن برای اونها در جامعه فقر و درویشی و در اذهان فقرا جا بیاندازن قبول نداشته باشن، دستخوش بدترین تهدیدها، توهینها، فحاشیها و حتاکیها قرار میدن و البته خودشون رو به این ترتیب به عنوان یقه چرکی معرفی کردن. این آقای آریا سیروس در واقع امضا کننده بسیاری از این پست های فحاشی و تهمت زنی و حتاکی به متولین حضرت آقای مجذوب علی شاه و افرادی هستش که صاحب فرمان از سوی ایشون هستند و از سوی حضرت آقای مجذوب علی شاه به اونها مأموریت و اجازاتی داده شده. به طور مشخص این فرد بر زیر پست های افرادی رو که به جناب آقای دکتر سید مصطفی آزمایش و اعضای کمپین دادخواهی حضرت آقای مجذوب علی شاه فحاشی میکنن رو لایک میکنه و برای اونها کف و سوت میزنه. به هر حال این نکته جالب در این میان این کامنتی هستش که این فرد اخیراً منتشر کرده و اون دیدگاه خودش رو نسبت به انسانیت و اون چیزی که در تضاد کامل با آموزه‌های اخطاب و بزرگان سلسله هستش رو به ظهور رسونده. این فرد نوشته خواستگاه و خانواده انسان بخش مهمی از تاریخ و پیشینه زندگی او را تشکیل می‌دهد و این تأثیر برابر پیشرفت‌های علمی امروز در ژن‌های فرد حتی ثبت و ضبط می‌شود و اهمیت توجه به ذکر و فکر در هنگام فرزنددار شدن که مورد تأکید بزرگان است از همین امر سرچشمه می‌گیرد. در واقع این آقای سیروس تلاش کرده به این ترتیب بر اون نحوه تفکر فاشیستی خودش مهر تأکیدی بذاره و تلاش کرده تا این موضوع و این نگرش خودش رو به پیشرفت و به تحقیقات علمی نسبت بده. البته در هیچ مجله یا مقاله علمی این موضوعی که ایشون به این نحو بر مطرح میکنن و به منزله اون یک جریان فکری، یک فرقه، یک بدعتی رو آشکارا در تصوف و عرفان از خودشون میخوان ایجاد بکنن نیامده و ما آیات بسیار روشن قرآن مجید رو داریم، آیاتی در مورد فرزندان حضرت نوح داریم، خانواده ایشون داریم و بسیاری از موارد دیگه که البته در این زمینه من صاحب نظر نیستم و همه اینها رو واگذار میکنم به اساتید بزرگواری که در این زمینه ساعتها و روزها و سالها درس و آموزه داشتند و همه اونها برای ما قابل دسترسی هستش. اما چرا به این موضوع خواستم بپردازم؟ اهمیت این کامنتی که این فرد از خودش گذاشته، در واقع این فرد تلاش کرده نحوه نگرش خودش رو به تصوف و عرفان توجیه بکنه که چرا در واقع به عضویت فرقه مولازاده پرستان در اومده و چرا خودش رو یقه چرکی میدونه. در واقع این فرد تلاش میکنه تا با بست این نحوه نگرش در میان جامعه فقری بر اون چه که ما از اون به عنوان مولازاده پرستی نام میبریم مشروعیت ببخشه و البته فراموش نکنیم که افراد دیگری در تاریخ بودن که آرا و نظرات و عقایدشون برگرفته از برتری نژادی بود، همون چیزی که این فرد به صراحت بهش اشاره میکنه و نتایج فاجعه بار اون جنایت های علیه بشریت بود که در تاریخ اتفاق افتاده
به عنوان مثال هیتلر بخشی از این تفکر فاشیستی رو رهبری و هدایت و مدیریت میکرد که نتیجه اون سردر آوردن از کارخونه های گازی بود که انسان های بیگناه و روانه اون میکردن فقط به صرف اعتقادشون، به صرف باورشون به یکی از ادیان الهی و آسمانی. و امروز داریم میبینیم که تجلی یک همچین طرز تفکر فاشیستی و خطرناکی در حلقه یاران نزدیک رضا تابنده داره ظهور پیدا میکنه. و خب این بسیار جای تأسف داره که حضرت آقای محبوب علی شاه با اون اوج لطافت و محبت و رحمانیت و انسانیتی که داشتن، ما امروز میبینیم که نزدیکان و افرادی که بدون نظر رضا تابنده آب نمیخورن، زاییده فکر و تفکر خودشون رو به این شکل نشون میدن. امیدوارم که این ویدیو برای شما عزیزان مثمر ثمر واقع بشه. خدا نگهدار.